امروز قراره یه رول دارچین درست کنیم که با خوردن هر تیکش چشاتو ببندی و به کارهای خوب فکر کنی. یه ظرف دل بزرگ لازم داریم که با یه لیوان غذای گوساله کارو شروع میکنیم. نصف پیک شکر سفید و یه دونه حاصل شبهای بیقراری مرغ براش میشکافیم و اضافه میکنیم بهش. یه قاشق سرخالی مخمر. در کل برای این دسر ما 100 گرم کره احتیاج داریم که 50 گرمش رو تو تابه ی حرارت ریز قراره بدیم که آب بشه و بعدش به کاسه اضافه میکنیم. 50 گرم باقی موندارم میذاریم کنار، فعلا بیرون بمونه از تنهایی نرم بشه. خوب که قاطی کردیم همه چی و 2 لیوان محصول زحمات مشترک کشاورز و آسیابان اضافه میشه و جلوتر بعدش یادم اومد که یه نمه نمک هم لازمه واسه درک بهتر حس چشایی که اونم اینجا اضافهش میکنم. آرد به مرحله‌ای میرسه که سیریش ترینه. پس یه لیوان آرد دیگه هم میریزیم برای سرد کردن این رابطه که یکم ولمون کنه، بهمون فضا بده. همونطور که مستحضر بودین لیسک دیگه نلیسید و با دست وارد کار میشیم ما. بعد چند تا فیتیل پیچ با کمک یه لیوان آرد دیگه خارج از میدون قرار ورزش بدیم. اینجا حداقل باید 5 دقیقه کتک بخوره تا خمیر یه دست رو نرم بهمون تحویل بده و یاد بگیره دیگه نچسبه. بهترین حالت ورز دادن خمیر هم اینجوریه که از کنار با انگشت هل میدیم به سمت داخل و تهش رو میبندیم. بعد یه بار له میکنی، صاف میکنی، باز تکرار میکنی. این مرحله باعث میشه که خمیر خوبی تحویل بگیری. خمیر 1 ساعت استراحت میکنه ولی ما نه، متاسفانه. ما میخوایم مواد شکری داخل خمیر آماده کنیم. توی ظرف دل کوچیک نصف لیوان شکر سفید و قهوه‌ای رو قاطی کردم. شما اگه یکیشو داشتیدم اوکی، هیچ مشکلی نیست. اصولا 2 قاشق دارچین میریزم ولی من دوست داشتم عطر دارچین من ملو باشه، پس 1 قاشق زدم. خمیر بعد استراحت به 2 برابر سایز قبلیش میرسه و آماده است که پهن بشه و واسه ادامه کار حاضره. با یکم آرد پاچی خمیر رو اول با دست و با وردنه به حسابش میرسیم. رول دارچین برمیگرده به شمال اروپا، اونورا که سرده، یعنی سوئد. کلا مشخصه گفتن یه چی درست کنیم بزنیم داغشیم. و یه چیز جالب این که خوردن رول دارچینشون همراه با قهوه براشون یه سنت حساب میشه اصلا.
توی این قسمت 2 نکته برای ما مهمه. اولا اینکه خمیر به کف کار نچسبه چون موقع رول کردن اذیت میکنه. و نکته بعدی این که همه جای خمیر به یه اندازه له و داغون بشه که یه رول تمیز داشته باشیم، نه مثل زیزی گلو. حالا نوبت کره تنهای افسردمونه که میاد و قرار پخش بشه رو کل سطح خمیر. ترکیب شکری که داشتیم که اینم پخش میکنیم رو کره و مثل یک فرش خوشرنگ بهش طرح میدیم. اگر شکر دوست نداشتی مربا بمال. البته اون رول یه چی دیگه میشه، رول دارچین نمیشه، ولی خب اصلا بادمجون بچین. خمیر خودت، اختیارشو داری. بعد از اینکه مواد کامل پخش شد و پهن شد، فرش خمیرمون رو یواش یواش لول میکنیم. برای قالب ظرف ایرفرایر خوبه یا یه ظرفی که کنارای بلندی داشته باشه و بنا به مقدار خمیری که داریم خیلی دیگه بزرگ نباشه که هم خمیر پرو نشه هم نتیجه کار خوشگل‌تر در بیاد. با کمک یه نخ یا چاقو تیز به قطر 1-2 بند انگشت تقریبا رولمون رو میبریم. رولای بریده شده باید با فاصله از هم دیگه توی قالب چیده بشن، به خاطر اینکه قرار استراحت کنم و وقتی پف کردن نزنن تو سر صورت هم دیگه. راجع به قالب هم بگم، من کف کارم رو کاغذ روغنی گذاشتم و دیواره ها رو هم چرب کردم. شما هم هر چی میزنید بزنید که به هیچ جا نچسبه. رولامون یه نیم ساعت استراحت میکنم و ما باز هم استراحت نمیکنیم، کثیف کاریامون رو تمیز میکنیم. بعد نیم ساعت و پف کردگی رولا من 20 دقیقه گذاشتم تو دمای 150 درجه ایرفرایر. شما اگه تو فر گذاشتید دمای 160 تا 170 درجه بین 10 تا 15 دقیقه براش کافیه. ولی پیشنهاد میکنم بازم تست خلال دندون رو بگیرید ازش. اینی هم که داریم درست میکنیم آیسینگه یا رومال یا تاپینگ یا هر اسمی که دوست دارید. 3 قاشق پنیر خامه و 2 قاشق پودر قند یا شکر و نوک قاشق چایخوری وانیل و چند تا قاشق شیر با همدیگه هم خورده میشن. تا اینو درست میکنم اینم بگم بهتون که در طول زمان این رول دارچین رفت سمت آمریکا. کلا آمریکایی‌ها خیلی دوست دارن که عوض کنن یه سری چیزا رو به سلیقه خودشون، بعد اومدن شکرش رو بیشتر کردن و این آیسینگ رو هم آمریکایی اضافه کردن بهش. و در آخر میگن که صفای رول دارچین به اینه که آیسینگ رو داغ داغ بزنی روش. آیسینگ که خودش یخه، سرده، رول دارچین باید داغ باشه. داغ داغ میزنی روش و پیشنهاد میکنم که با قهوه یا چای بزنید بر بدن و اگه دوست داشتی این پست رو لایک کن و سابسکرایب هم که کنی ایشالله خدا سابسکرایبت کنه.